سلام و درود. خیلی خیلی خوش اومدید به یک ویدیوی مقایسه دیگه راجع به ماینکرافت از کانال واچ گیم. چند تا مقایسه همیشه ازش گذاشتیم و شما خیلی خوشتون اومده بود. حالا آقا مقایسه امروز راجع به چی؟ مقایسه امروز راستی گفتید چرا هاردکور نذاشتید؟ آقا هاردکور گفتم فردا داریم. فردا هاردکور. حالا امروز می‌خواستم بذارم. نتونستم هاردکور رو رکورد بکنم. به جایش ریاکت دارم رکورد می‌کنم الان که هاردکور رو فردا براتون بذارم. چون الان می‌خواستم رکورد بکنم کوتاه در میاد. می‌خوام طولانی باشه دیگه. این ویدیو راجع به باز هم چیزهای کمیاب و کم اتفاق، فقط فرقش اینه که اون ویدیوی چیزای کمیاب که دیدیم راجع به آیتم‌های کمیاب و با ارزش بود. آقا در واقع راجب آیتم های با ارزش بود، مثلا دایموند و نام ندرایت و اون چیزا دیگه. این راجب چیزهای کمیاب، مثلا چه میدونم پورتال اند، مثلا گوسفند صورتی کمیابه دیگه، اسپانش به شکل طبیعی، مثلا استیب انچند شده و از این چیزا. میخوام ببینیم ما ببینیم، امیدوارم خوشتون بیاد. اگه بازم از این سری مقایسه دوست داشتید، هم راجب ماینکرافت هم راجب هر بازی دیگه، تو کامنت ها برام بنویسید که برونم راجب چی بذارم. همین الان برو یه کامنت بذارید، یه بازی بنویسید مثلا مثل جی تی ای که بگو مقایسه جی تی ای هم بذار، مقایسه زندگی واقعی. من کلا این مقایسه ها رو کلا دوست دارم. لایک کامنت سابسکرایب نره، اینستاگرام اگه فالو ندارید شید برید فالو بکنید دیگه. برونم معطلی بریم. خب به نام خداوند بخشنده مهربان بریم. ببینید ستای اول آورد، پروبابیلیتی زده، فکر کنم همون احتمال میشه دیگه. خب اولیش نسبت به این کمیابا پریابترینه، بعد میریم به سمت چیزای هی کمیابتر. اولی زده فایندینگ اسپایدر اسپانر این دانجن، همین اسپانرهای عنکبوت که میگه مثلا 1 در 4 مثلا شانس احتمال پیدا کردنشه که پیدا کردم، تمام پیدا نکردم تو سروایو خودم. بعد اینه که حداقل یه دونه جوجه از تخم مرغ بگیر. خب بچه اینو بچه‌ای که بازی کردن میدونن چقدر بعضی وقتا کم پیش میاد، چقدر حالا یه موقع یکی خوش شانسه یه دونه تخم مرغ پرت میکنه یه سه تا از تو جوجه در بیاد. من تو ماینکرافت تخم مرغ پرت بکنیم، کلیک راست کلیک چپ بکنید پرتش بکنیم، جوجه از توش ممکنه در بیاد. اینم شانسش 1 در 8 که یه جوجه در بیاد، نه سر 8 احتمالاً یه دونه جوجه یه دونه در میاد. بیبی انیمال پیدا بکنی 1 در 10. بیبی انیمال آخو الان که فکر میکنم ناموسم پیدا نکردم به شکل طبیعی، یا خودمون زایمان درست بکنیم زایمان مصنوعی جفتگیری انجام بدیم که خب اونجا اوکیه، ولی اینکه تو طبیعت مثلا گاو بچه و گوسفند بچه پیدا کنم نه. حالا میخوام بیام جلوتر بریم دیگه. بریم رابیتس فوت، اون دفعه بود تو اون ویدیو پای رابیت 1 در 10. نه داستانش چیه؟ I think I'll get with a specific skin. گرفتن یک گربه با اسکین ویژه چرا؟ بیبی زامبی 1 در 20 پس چیز تقریبا کمیابیه. تو هاردکور داش منو میکشت واقعا، اگه این منو میکشت دیگه هیچ وقت سمت ماینکرافت نمیرفتم انقدر زامبی. خب اندرمایت به خدا فکر کنم پیدا نکردم از اینا تا حالا. 1 در 20 اینم. فانتوم هم که گفتیم باید فانتوم رو بکشی که از اینا به دست بیاری 1 در 31. جانگل سپلینگ 1 در 40. علت شب اینه فکر کنم که خود بایوم جانگل کمیابه، واسه همین اینم کمیابه دیگه. اوه سر اسکلتون ویدر، آقا ناموسن اینو پیدا کردم. گفتم به تو سروایو یه دونه، ببین یه دونه فقط، یه دونه بالاخره به دست آوردم. 1 در 40 هم از خدای چیزی کمیابیه. بریم. آقا این تریدر خدای زیاده 1 در 40، ولی کلا در خونه اینا میرن میان. گلدن اپل انچنت شده 1 در 40 که فکر کنم بیارن یا دو تا تالار تو چستو پیدا کرده باشم. سیب زمینی سمی هم این واسه اون ویدیو آیتما بود، این انچنت اپل هم بود تو ویدیو آیتما، جزو چیز کمیاب با ارزش هم همزمان هستن دیگه. فقط من نمیدونم سیب زمینی سمی چرا باید مثلا جزو چیزای با ارزش کمیاب باشه که مثلا 1 در 50 شانسش، 1 در 50 شانس اینی که وقتی سیب زمینی رو میکنی یا پیدا میکنی فکر کنم اینجا نوشته سمی باشه. واقعا عجیبه چیزی که ضررمونه. پاندای قهوه‌ای، خود پاندای عادی پاندای سیاه کمیابه، بعد پاندای قهوه‌ای چه بعضی چه شانسایی دارن چه چیزایی پیدا میکنن. خود پاندا هم تازه چون بایوم جنگل پیدا نکردن، بایوم در واقع بامبو جنگل دیگه، بامبو جنگل بعد پیدا بکنیم. این دلغک ماهی هست، اینم 1 در 59. 1 در 59 پر تایم فیشینگ، یعنی وقتی که ماهی میگیری 1 در 59 بار ممکنه این بیاد دیگه. فسیل حرام، نمیدونم چه چیزی وجود داره. چه جوریه پر چانک 1 در 64 چانک؟ بچه تو ماینکرافت فکر کنم همین هر بلاک یه چانک میشه، نمیدونم مطمئن نیستم اینو، یا هر چند تا بلاک چانک، یا هر 8 تا بلاک چانک میشه، یا هر چانک یا هر بلاک چانک میشه، اینو مطمئن نیستم. ولی فسیل ناموسن تا حالا پیدا نکردم. با تو داره میبینید دیگه. سرطان اعصاب سیلک تاچ آم 1 در 83. یعنی آخریش چی میتونه باشه؟ فکر بکنم آخریش پورتال اند باشه. پورتال اند خب خیلی کمیاب تره دیگه.
انچانتد بوک فیت سول اسپید اینم باز انچانته اسکان. آره اینا هم چند بار دیدم، یعنی تو دنیا خودم ندیدم، دیدمشون همینجوری بر اثر رد و برق به وجود میان. 1 در 89. آیس اسپاکس بایوم، آه بایومشه، فقط خودش نیست، بایومش همین بایوم یخی که آیس اسپایک مثلا داره. آقا اینو مطمئن نیستم ولی فکر کنم یه بار تو دنیای سوروایو یه همچین جایی پیدا کردم، بایوم برفی پیدا کردم به جز اون، ولی فکر کنم اینم پیدا کردم، انصافا مطمئن نیستم ولی فکر کنم. یا ابلفز از این اسپایرل سوارا 1 در 125. لاک آف دی سی 3 با لول 3، خب این 1 در 200. یهو چقدر کمیاب شد. آقا کلا این کتابای انچنت شده جزء آیتمای با ارزش کمیابن دیگه. حالا چرا؟ چون خود اون ویدیو آیتمای با ارزش این بود، یعنی کتابهای کلا زره بود کتاب انچنت شده، یعنی چه با ارزشی بود. حالا اینجا نسبت به انچنتش هم مثلا با ارزش میشه. لاک آف سی و سی تاچ و اینا کمیاب نیستن ها. دور خونم سروایو زیاد بود از اینا، زیاد که چنتایی بود از این درختای ماشروم. نمیدونم، شاید همون نباشه. زامبی که با شمشیر آهنی به حمله بکنه و آرمور هم داشته باشه، البته عکسش اینجا نذاشته. 1 در 300 اسپانه، یعنی از هر 300 تا زامبی که اسپان میشه ممکنه یکیشون آرموردار و شمشیردار باشه. دوباره یه انچنت دیگه است. 1 در 500. وای بزن چیه؟ پروجکتایل پروتکشن آی وی پروتکشن 4 انچنتد. وای یا ابلفز. 1 در 500. ادالت پینک شیپ، گوسفند صورتیه رشد یافته، بزرگ، یعنی کمیابتر از کتابای انچنت شده و نمیدونم سیب طلایی انچنت شده است. چرا مثلا الان گوسفند صورتی به چه درد میخوره؟ خدا وکیلی مثلا فکر کنم با گل میشه رنگ درست کرد زرد به پشم گوسفندا، فکر کنم میشه دیگه. چی گفتی؟ واسه چی تو الان لایک نزدی؟ خوشت نمیاد از ویدیو؟ ببین دو حالت داره، نه سه حالت داره. اگه خوشت اومده که بعد لایک بزنی، هیچ. اگه بدت اومده که بعد بری کامنت بذاری دلیلشو بنویسی، سه. ممکنه خوشت اومده باشه ولی حال نداشته باشی لایک بزنی. اگه حال نداری لایک بزنی تو کامنت بنویس حال ندارم لایک بزنم، برو بنویس. آفرین، بریم سابسکرایب هم بکنید دیگه. نیدر فورترس، آره خب مثل اینکه چیزی کمیابی، ولی من تا پامو گذاشتم تو نیدر برای اولین بار تو سوروایوم، تو ویدیو هم بود دیگه، خودتون دیدین پامو گذاشتم تو نیدر، قشنگ فورترس جلوم، یعنی اسپان شدم این برای فورترس در این حد بود خوش شانس. ولی تو فورترس انزوان چیزا پاسی نبود. 1 در 867. یا ابلفز پرچانک، اینم یعنی بر اساس چانک احتمالش. جوهر نیست مگه؟ جوهر اختاپوس، اینا که با کشتن اختاپوس به دست میاد، ولی بر اساس ماهیگیری مثلا 1 در 1000 ممکنه به دست بیاد. عجیبه. گاو ماشوم قهوه‌ای 1 در 1024 از نظر جفتگیری، یعنی از هر یک از هر 1024 بار جفتگیری دو تا گاو که ما انجام میدیم با گندم ممکنه یکیشین در بیاد، یعنی خیلی کمیاب و ارزشه. روباهی که تو دهنش امرالد باشه، آره اینا چند باری دیدیم، یعنی شنیدی، من خودم تو سوروایو ندیدم. و آقا یوها از 1000 رفتیم رو 4000، یعنی 4 برابر شد. گتینگ 4 چیکنز فرام 1 ایگ، دیدی یه دونه تخم مرغ وزیر میزنن یهو 20 تا 20 که نه 4 5 شد جوجه تو شبیه، این همونه دیگه که احتمال اینکه تخم مرغ پارت می‌کنی اون اول که زده بود، اینکه جوجه بشه 1 در 8، ولی این که پرت میکنی 4 تا جوجه توش در بیاد 1 در 4096 پرتابه، یعنی اصلا 4096 بار پرتاب یکیش ممکنه 4 تا جوجه در بیاد. وای واقعا. ویلیج 1 در 4738 چانک. عجیبه که ویلیج اینقدر کمیابه ولی زیاد تو بازی پیدا میشه، انصافا کم پیدا نمیشه ولی مثل اینکه چیزی کمیابی خوشحال باشیم، بعد خدا رو شکر کنیم چیزای کمیاب زیاد پیدا میکنیم. هاشون فیلز داره تو بایوم های کمیاب و با ارزش در واقع کمیاب اون دفعه بود زمین ماشوم. آیرن گولم 1 در 7000. بیبی پینک شیپ 1 در 12195 اسپاون گوسفندی. خود پینک شیپ یعنی گوسفند معمولی فکر کنم 1000 یا 4000 اینا بود اگه اشتباه نکنم، بچهش 3-4 برابر کمیاب تره، چون کلا بیبی ما به بیبی کمیاب تر از آتیشه. اوشن مانومنت اینا نیرم تا حالا بچه، میگه تنها جایی که اسفنج میتونه پیدا شه، پس با این حساب اسفنج چیز کمیاب و با ارزش تو ماینکرافت. فقط من اینو نمیدونم چرا اسفنج باید کمیاب و با ارزش باشه. آیا اسفنج چقدر مگه کاربرد، چه کاربردی اصلا داره؟ تو کامنت برام بنویس چه کاربردی داره، برو بنویس. اصلا نمیدونم، فقط میدونم آبو جذب میکنه. 1 در 18000. یه بارم که رفتم دنبال ترایدنت یه جایی پیدا کردم، گفتید نمیدونم شبیه آتلانتیس و ایناست، اون از اینا نبود؟ فکر کنم از اینا بود، نمیدونم، فکر کنم پیدا کردم اینا. از این ماهیا راند شیپ کالر پترن، ما تو نسخه جاوا میگه ممکنه که یه نوع ماهی با شکل و شمایل رندوم و الگوهای رنگ شده روش پیدا بکنید که همه چیز رندومی و ساختگی ماهی توسط بازی. 1 در 27000. بهتره حرف نزنیم.
سوامپ ها تیک در سی هزاره ولی من پیدا کردم. اوه به خدا ببین کلبه چیز میشه دیگه، کلبه مردابی. مرداب که پیدا کردم بغل خونمه، همونو ادامه دادم یه بار. بچه یه ویچ بود، یه خونه ویچه بود این، نمیدونم حالا درسته همین حساب میشه نه، ولی اینجا توش ویچ زندگی میکرد و اصلا با حساب با این حساب فکر کنم اینو پیدا کردم. یک در 30000 و با اول فاز 1 در 30000. آقا فکر کنم حدسم درست بود، فکر کنم آخرش پورتال ندر بود باشه. ای نه استرانگ هولد اومد الان، آ استرانگ هولد اومد، 1 در 55000 دیگه، یه چیز فوق العاده کمیاب. میگه بچه توی جهان، یعنی توی جهان ماینکرافت وقتی جهان رو کریت میکنید، خلق میکنید، فقط 128 تا استرانگ هولد است. چه باحال، من اینو نمیدونستم که یه تعداد مشخصیه. یعنی با اینکه مثلا ماینکرافت یه جورایی اصطلاحاً بی‌نهایت دنیاش و درست هم هست بی‌نهایته، ولی تو همون دنیا بی‌نهایت فقط 128 تا استرانگ هولد پیدا میشه. وقتی که اسپان پوینت، اون اسپان پوینتمون حداقل نمیشه یکیش اون نزدیکی هست. نزدیکی منظورش اینه که میشه پیداش کرد، نگه نزدیک. حالا مثلا من خوش شانس بودم یکم مثلا با 2-3 تا 4 تا چش تونستم پیداش بکنم. از زیاد مثلا دیدم 20 تا چش ادرم کردن تا بتونم پیداش بکنم. این جوریه دیگه. و خیلی خوش شانسم و خوش شانس ترین حالتم این بود که رفتم توش، هامو گذاشتم داخل استرانگ هولد، بغلم پورتال بود. لایتینگ بولت، اینکه رد و برق بزنه، 1 در 100000، یعنی دو برابر استرانگ هولد کمیاب تره. مودیفای جنگل ایج، اینم تو بایمای کمیاب بودش. زامبی ویلیج ندیدم تا حالا بچه‌ها. عجیبه. ویلیجی که زامبی توش باشه. 1 در 236000. چرا کمیاب؟ و بله وودلند منشن، جایی که ما قبلا رفتیم سیدشو زدیم و با سید رفتیم دیگه. یک روز ویدیو ازش گرفتم که آخرم کریتیو کردم بازی رو، اگه یادتون باشه. فقط هم ناراحت شدید اون دفعه، گفتی چرا کریتیو کردی بابا، می‌خواستیم بازی کنیم. بعد با یه لشکر آیرن گولم من به وودن منشن یا همون عمارت چوبی، وودن نه وودلند منشن، البته وودلند منشن یا همون عمارت چوبی حمله کردم، بعد فتحش کردم اونجا. آقا بحثی که از اینه که ما به طور طبیعی پیدا نکردیم و سیدشو زدیم، ولی مثل اینکه میشه به شکل طبیعی پیداش کرد و کمیابیش 1 در 1.5 میلیونه، 10 برابر اون یکی هست. 1 در 1.5 میلیون چانک، یعنی نمیتونی پیداش کنی در حالت عادی تقریبا. و برید برام کامنت بذارید الان که کمیاب ترین چیزی که تا حالا تو ماینکرافت پیدا کردید چی بوده که خیلی سرش ذوق کردید. برید بنویسید اینو. مثلا من فکر کنم همه استرانگ هولد و پورتال رو پیدا کردم خوشحال شدم، و دایموند پیدا میکنم هر دفعه خوشحال میشم. هنوز گفتم پورتال انجز و آخریاست. اکتیویتد اند پورتال، پورتال اند فعال، یعنی چشم هم نمیخواد بذاری تا فعال بشه. تو استرانگ هولد هم مثلا نمیخواد بری، یه پورتالی که پیدا میکنی حاضر آماده فعاله. 1 در 1 تریلیارد، یعنی اصلا دیگه با قبلی قابل مقایسه نیست. مقیاسمون 100 میلیون برابر شد. یعنی یه نفر میتونه واقعا یه اند پورتال اکتیو و فعال پیدا بکنه که بره باش اند؟ اون دیگه کی میتونه باشه واقعا؟ بچه ببینیم آخریش چیه. چی بود اون که احتمالشه که 2.3 ضرب در 10 به توان 76 میشه فکر کنم. The racing on Minecraft چیه این؟ Left handed leather baby villager jacket that can pick up items, can break doors, has full engine diamond gear. موجودیه بچه ها انگار. بذار سرچ بکنم. ها بچه ها اینه. و آره اینم یه جایی نم دیده بودم، شنیده بودم، من که نهیدم شلا. و این کمیاب ترین چیز در ماینکرافته که احتمالش هم دیدید، یعنی واقعا نمیشه پیداش کردم دیگه چیزی رو. ولی این چیه؟ بیبی زامبی حالتیه که زوار مرغ شد و فول دار آرمور دایموند و دستش هم شمشیر انچنت شده است. واقعا چرا باید همچین چیزی اصلا وجود داشته باشه؟ کمیابترین ما به ماینکرافت دیگه. این هم از مقایسه احتمالات اسپاون امروز که رام خوششون براش لذت برده باشید. لایک و کامنت و سابسکرایب و نظر دارن یادتون فقط تو کامنت برام بنویسید. الان میگه وای چرا کامنت میخوای، ولی این ترفند کامنت گرفتنه دیگه، خودتون گول بخورید. ولی بنویسید که کمیابترین چیزی که پیدا کردید چی بوده. به نظرتون این ماب رو میشه به صورت طبیعی پیدا کرد؟ اگه نگید ماد بزنیم دیگه. رام خوششون باشه اینستاگرام اگه دوست داشتید برید فالو بکنید. تا ویدیو بعدی هم رام خودتون باشید و خدا نگهدار.